یلا شده باز دوباره دل واسه خنده هات بیقراره. یلدا یعنی یادمون باشه که دقیقه به دقیقه با هم بودنامونو قدر بدونیم و جشن بگیریم. یلدا یعنی به یاد هم بودن، یعنی کنار هم بودن. یلدا یعنی رنگ گرفتن دونه های یاقوتی انار با دستای مادر، یعنی کتاب حافظ و فالای رنگی پدر. یلدا یعنی یه خوشحالی طولانی، نه زود گذر. الهی تو این شب قشنگ بلندترین صدای خونتون صدای شادی و خنده هاتون باشه. یلداتون غرق حال خوب. امشب تا صبح بشینیم روزگار رو قشنگ